من بهت افتخار میکنم به خاطر تمام چیزایی که تا الان به دست آوردی و تمام چیزایی که نتونستی به دست بیاری. بهت افتخار میکنم به کسی که هستی و کسی که میخوای بهش تبدیل بشی. بهت افتخار میکنم به خاطر تمام نبردهایی که توش جنگیدی، حتی اگه برنده نشدی. بهت افتخار میکنم به تلاشی که کردی. میدونی اصلا راحت نیست که بری دنبال رویاهات. اصلا راحت نیست جنگیدن تو نبردی که عادلانه نیست. اصلا راحت نیست زندگی تو جایی که صبح از خواب بیدار میشی و میبینی هدفت کیلومترها ازت فاصله گرفته. شجاعت زیادی میخواد رفتن به دنبال رویاها. همه جرأتشو ندارن. همه آدما شهامت اینو ندارن که از نقطه امنشون دل بکنن و دل به دریا بزنن. تو باید به خودت افتخار کنی که چیزای بیشتری از این زندگی میخوای، که حداقل جرأتشو داری که یه قدم به جلو برداری، با اینکه میدونی قدم بعدیت ممکنه لبه پرتگاه باشه. بهت افتخار میکنم که با وجود همه موانعی که سر راهته هنوزم داری ادامه میدی. اینکه حاضری همه چیزتو به خطر بندازی و به تنهایی با یه لشکر از مشکلات بجنگی. جنگیدن اصلا کار راحتی نیست. جنگیدن با مشکلات، جنگیدن با جامعه، جنگیدن با خانواده، جنگیدن با افکار خودت. خیلی از ماها داریم توی یه نبرد نابرابر میجنگیم بدون هیچ سلاحی. تنها سلاحمون همون مشتیه که داریم. اونقدر باید ادامه بدیم تا هیچ سربازی نباشه. شاید همون نبرد بالاتر از حد توان ما باشه، ولی همین که تصمیم گرفتی توی اون نبرد شرکت کنی و تا آخر بجنگی، خودش نهایت شجاعته. پس به خودت افتخار کن که همه راه رو تنهایی تا اینجا اومدی، که بهترینت رو با چیزایی که در اختیار داشتی انجام دادی و این قابل تحسینه. اگه همیشه روی پای خودت بودی و سعی کردی همه چیزو خودت به دست بیاری، اگه هر دفعه لغزیدی و این خودت بودی که خودتو بلند کردی و دوباره تلاش کردی، من بهت افتخار میکنم. به خاطر تلاشی که کردی فرقی نمیکنه موفق شده باشی یا نه، من بازم بهت افتخار میکنم. اگه هزاران بار دویدی و تمام خودتو گذاشتی ولی به چیزی که میخواستی نرسیدی، من بهت افتخار میکنم، چون معنی دویدن و نرسیدن رو خوب میفهمم. اگه مجبوری جایی باشی که حقت نیست، اگه چندین سال از عمرتو فقط برای یه امتحان ناعادلانه گذاشتی و تمام جسم و روحتو پاش گذاشتی و ولی به چیزی که میخواستی نرسیدی، من بهت افتخار میکنم. اگه چندین سال توی یه رابطه صد خودتو گذاشتی ولی خیلی راحت تموم شد، من بهت افتخار میکنم. اگه بارها به شنیدنش نیاز داشتی ولی از زبون کسی نشنیدی، من بهت میگم، من بهت افتخار میکنم. اگه داری با یه عادت بد میجنگی، اگه داری در جا میزنی و تلاشات بیفایده است، اگه فکر میکنی کل زندگیت یه اشتباه بزرگه، اگه احساس افسردگی داری و روحت خسته است و تنها جمله‌ای که شنیدی اینه که مگه ما برات چی کم گذاشتیم، یا اینو شنیدی که مرد گریه نمیکنه ولی همیشه تو تنهاییات اشک ریختی، دختری و مجبوری از همه طرف حرف بشنوی، اگه تنها جمله‌ای که هیچ وقت از پدر و مادرت نشنیدی اینه و با تمام تلاشایی که کردی بازم براشون کافی نیستی، من بهت میگم، من بهت افتخار میکنم. چون میدونم همیشه بهترین خودتو گذاشتی، من بهت افتخار میکنم. چون همیشه نیاز داشتم اینو از زبون یه نفر بشنوم، موقعی که موفق میشدم، موقعی که شکست میخوردم، موقعی که از زندگی ناامید میشدم، موقعی که دیگه توان ادامه دادن نداشتم. میدونم زندگی اصلا آسون نیست. گاهی اوقات فکر میکنی لبه یه پرتگاهی و اگه یه قدم دیگه برداری همه چی تموم میشه. حتی با خودت میگی بذار همین قدمم بردارم و همه چی رو تمومش کنم. خسته شدم. برای تمام بارهایی که برگشتی و با شجاعت ادامه دادی و درد و رنج و شکست و بغل کردی، من بهت افتخار میکنم. گاهی اوقات همین که تصمیم بگیری بلند بشی و به زندگی ادامه بدی، خودش کار شجاعانه ایه. با تمام اینا من بهت افتخار میکنم که تصمیم گرفتی زندگی کنی. من بهت افتخار میکنم.